سلطان عثمانی که زنده زنده به گور سپرده شد. در امپراتوری عثمانی برای تصاحب قدرت، فرمانروایی و حکمرانی همواره نزاع‌های برادری در گرفته و خونهای بسیاری ریخته شده است. اما رویدادی هست که نظیرش در تاریخ امپراتوری حتی جهان بی سابقه است. پیمان کارلووتیس در 26 ژانویه 1699 توافقنامه صلح بین امپراتوری عثمانی و ائتلاف کشورهای اروپایی از جمله اتریش، لهستان و ونیز یکی از مهمترین لحظات تاریخ امپراتوری عثمانی به شمار می رود. زیرا برای اولین بار امپراتوری عثمانی بخشی از سرزمین‌های خود را به دیگران واگذار کرد. این توافق به نوعی نقطه شروع افول این امپراتوری بزرگ بود، به ویژه به این دلیل که از آن پس عثمانی‌ها شاهد کاهش قدرت خود در برابر کشورهای اروپایی بودند. پس از این پیمان در سال 1718 پیمان پاساروویتس، یک توافقنامه صلح دیگر بین امپراتوری عثمانی و اتریش بود نیز منعقد شد و این اتفاق باعث شد که در میان سران امپراتوری عثمانی یک احساس شکست و عقب‌ماندگی نسبت به اروپا شکل گیرد. آنان احساس می‌کردند که امپراتوری عثمانی در مقایسه با کشورهای اروپایی از پیشرفت‌های علمی، نظامی و اقتصادی عقب افتاده است. در نتیجه این احساس عقب‌ماندگی، امپراتوری عثمانی شروع به اجرای مجموعه‌ای از اصلاحات کرد که الهام گرفته از مدل‌های اروپایی بود. این اصلاحات به منظور بهبود وضعیت کشور و پیشرفت در زمینه‌های مختلف انجام شد و به نوعی مسیر جدیدی را برای آینده امپراتوری عثمانی رقم زد. در این دوره از تاریخ عثمانی که به عصر لاله معروف است، یک دوران مهم و تحول آفرین به شمار می رود. در این دوره عثمانی‌ها تلاش کردند تا با تغییرات جدید وضعیت خود را بهبود بخشند و خود را با تحولات روز دنیا هماهنگ کنند. نامگذاری این دوران به نام لاله به علت علاقه افراطی و بیش از حد احمد سوم و همچنین به پیروی از او اشراف استانبول به گل لاله بود. مردم ترکیه در این دوران چنان در کار کاشت لاله جدیت به خرج دادند که در مدت کوتاهی از لاله‌کاران فرانسه و هلند که در آن زمان در جهان به کاشت لاله معروف بودند پیشی گرفتند. جنون لاله در ترکیه نمادی بود از ولخرجی، تجملگرایی درباریان و در رأس آنان احمد سوم که تمامی امور کشور را به صدر اعظم داماد ابراهیم پاشا نوشهری سپرده بود و خود و اطرافیانش را با شب نشینی‌های باشکوه و لاله بازی سرگرم می‌کرد. این دوران با اجرای اصلاحات و الگوگیری از اروپا آغاز شده بود و به تدریج به تجملگرایی، اسراف و افزایش مصرف تبدیل گشت. مالیات‌های سنگینی که برای تأمین هزینه‌های این سبک زندگی بر مردم تحمیل می‌شد، موجی از نارضایتی اجتماعی را به همراه داشت. نارضایتی عمومی به ویژه علیه صدر اعظم ابراهیم پاشا و اطرافیان او شدت گرفت. در این میان پاترونا خلیل، یکی از سربازان ینیچری، از این شرایط بهره برد و با گردآوری گروهی از مخالفان شورشی گسترده را رقم زد که سرانجام به پایان عصر لاله انجامید. وی به همراه 17 تن از ینیچری‌ها از مسجد بایزید به سوی بازار حرکت کردند و پس از بستن بازار به خانه ینیچری آقاسی رفتند و آزادی زندانیان را خواستار شدند. در پی آن مردم نیز به تدریج بازارها را بستند و برخی از آنان به شورشیان پیوستند. شورش که از جانب علمای مختلف با ابراهیم پاشا داماد و صدر اعظم سلطان حمایت میشد روز به روز گسترش یافت. شورشیان شهر را غارت کردند و خواستار عزل و اعدام صدر اعظم و قاپودان پاشا شدند. سلطان احمد سوم که موقعیت خود را در خطر میدید، تسلیم خواسته های شورشیان شد و دستور کشتن آن دو را داد و جنازه ها را به شورشیان تحویل داد. اما شورش نه تنها فروکش نکرد، بلکه این بار شورشیان کناره‌گیری سلطان احمد را از سلطنت خواستار شدند. سلطان با گرفتن اماننامه برای خود و فرزندانش از سلطنت کناره گرفت. سپس سلطنت را به برادرزاده اش سلطان محمود اول واگذار کرد و بدین ترتیب عصر لاله به پایان رسید.
سلطان محمود اول پس از 27 سال زندگی در قصر حصر سلطنتی به تخت نشست. او در 3 ژوئن 1696 در استانبول زاده شد. پدرش سلطان مصطفی دوم، 22مین پادشاه عثمانی و مادرش صالح والد سلطان بود. در سال 1703 پس از برکناری پدرش و به سلطنت رسیدن عمویش سلطان احمد سوم، محمود اول به همراه برادرش سلطان عثمان سوم به زندگی در قصر حصر سلطنتی مجبور شده بودند. با وجود آنکه از 8 سالگی در حصر سلطنتی زندگی می‌کرد، به لطف هوش سرشار، نیکسرشتی و شخصیت استوارش توانست خود را پرورش داده و شایستگی‌هایش را به اثبات برساند. از سنین کودکی تحت آموزش استادان برجسته قرار گرفت و به مطالعه تاریخ، ادبیات و شعر پرداخت. همچنین به موسیقی علاقه‌مند بود و در این هنر نیز مهارت یافت. سلطان محمود اول در 35 سالگی در دوره‌ای دشوار بر تخت نشست و در نخستین روزهای سلطنتش ناچار شد خواسته‌های شورشیان را که او را به قدرت رسانده بودند برآورده سازد. سلطان محمود با اعلام عفو عمومی توانست شورش را تا حدی فرو نشاند، اما پاترون خلیل همچنان به قتل و غارت ادامه میداد. شورشیان در اکتبر 1730 کاخها و آثاری را که ابراهیم پاشا بنا نهاده بود به آتش کشیدند، به طوری که در 3 روز 120 کاخ و ساختمان را آتش زدند. کارگزاران دولتی و مقامات حکومتی بر اساس خواسته‌های پاترون خلیل برکنار شده و جای خود را به افراد مورد نظر شورشیان دادند. پاترون خلیل که خود را حاکمی مستقل در درون دولت می‌دانست، در تمامی امور مداخله می‌کرد. سرانجام سلطان ناگزیر شد پاترونا و برخی از یارانش را در امور دولتی دخالت دهد و بدین ترتیب در ماه نوامبر شورش خاتمه یافت. سلطان محمود اول در ظاهر فرمانبردار شورشیان به نظر می رسید، اما در پس پرده برای رهایی از سلطه آنها و نابودیشان نقشه می کشید. سرانجام در 15 نوامبر 1730 پاترون خلیل به بهانه مذاکره درباره جنگ با ایران و با وعده دریافت مقام وزارت و انتصاب به عنوان بیلربیگی روملی به دربار دعوت شد. در سرای توپقاپی پهلوان خلیل آقا و 30 تن از مردانش در کمین نشسته و در انتظار پاترون خلیل و دیگر سرکردگان شورشی بودند. هنگامی که شورشیان از سمت سوق چشم وارد توپقاپی شدند، با اشاره‌ای گروه کمین نشسته ناگهان ظاهر شده و در حالی که خدمه دربار از پنجره‌ها نظاره‌گر بودند، بر شورشیان یورش بردند. در این حمله پاترون خلیل و 17 تن از سرکردگان او از پای درآمدند که در رأس آنها خود پاترون خلیل قرار داشت. آن دسته که بیرون از سرای بودند با شنیدن صدای گلوله‌ها پا به فرار گذاشتند. بعدها در 28 ژانویه 1731 این گروه با شعار انتقام شورشی تازه را به راه انداختند. با اینها سلطان محمود اول این فرصت را مغتنم شمرد، سنجاق شریف پرچم مقدس را در برابر کاخ برافراشت و مردم را به قیام علیه آشوبگران فراخواند. مردمی که از شورش‌ها به سطوح آمده بودند به ندای سلطان محمود پاسخ داده و در سرکوب آشوبگران به او یاری رساندند. در نتیجه قیام در مدت کوتاهی سرکوب شد و در همان شب حدود 15,000 شورشی به هلاکت رسیدند. پس از این واقعه آرامش بار دیگر به استانبول بازگشت و جارچیان در کوچه‌های استانبول راه افتادند و خبر بازگشت آرامش را به مردم رساندند. سلطان محمود اول با برقراری آرامش در کشور، دوران سلطنت خود را به یکی از واپسین دوره‌های درخشان امپراتوری عثمانی بدل ساخت. بیشک این دوران را میتوان آخرین جلوه‌های شکوه عثمانیان دانست. سلطان محمود اول که توانست روند افول امپراتوری عثمان را دست کم برای مدت کوتاهی متوقف کند، در دوران سلطنت خود به دستاوردهای چشمگیری نائل شد. در این دوره بلگراد و صربستان از سلطه اتریشی‌ها باز پس گرفته شد و با پیروزی در جنگ با روسیه فشار این کشور بر کریمه کاهش یافت. همچنین در سالهایی که نادرشاه افشار به عنوان بزرگترین فاتح
و فرمانروای بلامنازع آسیا شناخته میشد، عثمانی‌ها با او معاهده‌ای منعقد کردند که امنیت مرزهای شرقی امپراتوری را برای مدتی تضمین کرد. در سال 1729 با پیوستن احمد پاشا افسر فرانسوی الاصل به خدمت امپراتوری عثمانی، تحولات مهمی در ارتش رخ داد. به رهبری او واحد مهندسی و توپخانه پیشرفت چشمگیری کرد و برای نخستین بار تولید خمپاره انداز، یکی از پیشرفته‌ترین سلاح‌های آن دوره، آغاز شد. این پیشرفت نظامی نقش مهمی در پیروزی‌های عثمانی علیه اتریش، ایران و روسیه در آن سالها ایفا کرد و برتری ارتش را در میدانهای نبرد تقویت نمود. سلطان محمود اول نخستین پادشاه عثمانی بود که مدرسه مهندسی نظامی را تأسیس کرد. او همچنین تلاش کرد سیاست اصلاحاتی را که عمویش سلطان احمد سوم آغاز کرده بود، ادامه دهد و ارتش و دیوان را مدرن سازی کند. پس از رکودی که در پی شورش پاترون خلیل بر صنعت چاپ تحمیل شد، سلطان محمود اول با احیای این حرکت فرهنگی موافقت کرد. همچنین در سال 1745 نخستین کارخانه کاغذسازی عثمانی، کاغذخانه یالووا، به بهره برداری رسید و گامی مهم در توسعه صنعت و نشر در امپراتوری برداشته شد. سلطان محمود اول با حمایت از تأسیس کتابخانه‌های متعدد، از جمله کتابخانه ایاصوفیا، گامی مهم در گسترش علم و فرهنگ برداشت. او همچنین با انتخاب برجسته‌ترین افراد عصر خود و سپردن مسئولیت‌ها به شایسته‌ترین افراد، حکومتی کارآمدتر بنا نهاد. سلطان محمود اول فردی با شخصیت استوار، مصمم، مهربان، بردبار و دقیق بود. همین ویژگی‌های اخلاقی سبب شد که برخلاف پدر و عمویش از اشتباهات آنان پرهیز کند. او همواره به امور کشور توجه ویژه‌ای داشت. در جلسات دیوان همایون به طور منظم شرکت می‌کرد و از نزدیک به سخنان مردم گوش می‌سپرد تا مشکلات آنان را شخصاً درک و برایشان راه حلی بیابد. سلطان محمود اول که آخرین دوران درخشان امپراتوری عثمانی را رقم زد و برای جانشینان خود عصری از آرامش و ثبات به یادگار گذاشت، 24 سال بر تخت سلطنت بود. با این حال 2 سال پایانی حکومتش را در بستر بیماری سپری کرد و با ضعف جسمانی دست و پنجه نرم می‌کرد. بیماری او با مشکلی آغاز شد که امروزه به عنوان آنوریسم، گشاد شدگی غیر طبیعی عروق شناخته می شود و به تدریج وضعیت جسمانیش را رو به وخامت برد. بیماری او با خونریزی‌های شدید تشدید شد و به مرور او را ناتوان ساخت. با گذشت زمان ضعف جسمانیش افزایش یافت و راه رفتن برایش دشوار شد تا جایی که سرانجام به بستر بیماری افتاد و توان حرکت را از دست داد. در آن زمان برادر سلطان عثمان سوم که 55 ساله بود و در قصر حصر سلطنتی زندگی می‌کرد، در آتش جاه طلبی و میل به قدرت می‌سوخت و بی‌صبرانه در انتظار فرصتی برای رسیدن به تاج و تخت بود. او با وزرا و فرماندهان ینیچری دیدار کرده و به فکر اجرایی کودتای درباری افتاده بود. بر این باور بود که اگر پزشکان دربار گزارشی مبنی بر ناتوانی سلطان محمود اول در اداره حکومت صادر کنند، می‌تواند او را از سلطنت برکنار کرد. از نظر او پادشاهی که توان برخاستن از بستر را نداشت، نمی‌توانست بر تخت سلطنت تکیه زند. به محض اینکه تلاش‌های عثمان برای کودتا در دربار و میان مردم به شایعات و زمزمه‌هایی دامن زد، سلطان محمود اول با وجود درد و رنجی طاقت فرسا بر خود مسلط شد و تصمیم گرفت برخیزد و در برابر مردم ظاهر شود تا اقتدار خود را به نمایش بگذارد. در روز جمعه 13 دسامبر 1754 سلطان محمود اول با وجود بیماری و ضعف شدید سوار بر اسبی راهی مسجد ایاصوفیه شد تا در نماز جمعه شرکت کند. در حالی که حتی ایستادن برایش دشوار بود، این سفر در واقع نوعی خودکشی به شمار می رفت. همانطور که انتظار می رفت، در مسیر بازگشت به محض ورود به کاخ توپکاپی توانش را از دست داد و در آغوش خدمتکاران فرو افتاد. لحظاتی بعد بیهوش شد و پزشکان پس از معاینه خبر درگذشت او را تایید کردند. پیکر بیجان سلطان محمود اول به حمام دربار منتقل شد و تنها نیم ساعت بعد مراسم تاجگذاری سلطان عثمان سوم برادر کوچکتر او برگزار گردید.
نخستین فرمان سلطان عثمان سوم برگزاری مراسم خاکسپاری سلطان محمود اول در همان روز و پیش از نماز عصر بود. پیکر سلطان فقید پس از غسل و تکفین با شتاب به آرامگاه مسجد جدید منتقل شد و در کنار مزار پدرش سلطان مصطفی دوم به خاک سپرده شد. پس از پایان مراسم تدفین، سلطان عثمان سوم به همراه مقامات بلندپایه دولت به کاخ توپکاپی بازگشتند. بر سر مزار سلطان محمود اول تنها یک حافظ جوان مشغول تلاوت قرآن بود. هنگامی که شب فرا رسید و او در هنگام نماز عشا قرآن می‌خواند، ناگهان از زیر خاک صداهای خفه و ناله‌های ضعیف به گوشش رسید. هراسان از این واقعه حس کرد که شاید فردی زنده در زیر خاک کمک می‌طلبد. سراسیمه برخاست و به سمت کاخ آکساره شتافت. در آنجا با نگرانی به نگهبانان گفت که موضوعی بسیار مهم برای گزارش دارد و اصرار کرد که حتما با یکی از مقامات بلندپایه دیدار کند. پس از تلاش بسیار موفق شد نزد مسئول ارشد حرمسرا راه یابد و ماجرای عجیب خود را برای او بازگو کند. حافظ جوان که هنوز از آنچه شنیده بود در حیرت و وحشت بود، ماجرای عجیب خود را برای آقای حرم بازگو کرد و با اطمینان گفت: من صدای سلطان محمود را می شناسم. فریادهای او را شنیدم. او زنده بود، اما زنده به گور شد. آقای حرم که قدرت تصمیم گیری نداشت و از این خبر حیرت زده شده بود، در نهایت درمانده شد و چاره جز این ندید که سلطان عثمان سوم را از خواب بیدار کرده و او را از این واقعه شگفت‌آور با خبر سازد. با این حال سلطان عثمان سوم که سالها در انتظار تاج و تخت بود، بدون لحظه‌ای تردید فرمان داد تا حافظ جوان را فوراً از میان بردارند. از آن پس دیگر هرگز نشانی از آن جوان دیده نشد و سرنوشتش برای همیشه در پرده‌ای از ابهام باقی ماند. این واقعه به سرعت مسکوت گذاشته شد و تلاش شد که ماجرا برای همیشه فراموش شود. به گفته پروفسور اسماعیل حقی، اوزونچار شیلی مورخ برجسته، در واقع سلطان محمود اول فوت نکرده بود، بلکه به کمای عمیقی فرو رفته و اشتباهاً مرده پنداشته شده. او را زنده به گور کردند و زمانی که از درون قبر فریاد کمک سر داد، هیچ کس به ندای او توجهی نکرد. بدین ترتیب سلطان محمود اول به عنوان تنها پادشاه عثمانی که زنده در خاک نهاده شد، در صفحات تاریخ ماندگار گردید.